برادران و خواهران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درس شما از کتاب دروس اللغة العربیه با توفیق الله رب العالمین شروع است که امروز تمارین را حل میکنیم ان شاء الله. در اینجا شما مشاهده میکنین که نشانی به طرف تمرین است که همچنان تمرین اول را حل میکنیم. اقرأ واکتب، بخوان و بنویس. اکثر جاهایی که شما میبینید در تمارین میاد اقرأ واکتب، بخوان و بنویس، همچنان اینها برای ما شما کارهای خانگی است تا تکرار کنیم و بنویسیم که به خوبی یاد شود. اقرأ واکتب، بخوان و بنویس. هذا مسجد و هذه مدرسه. این مسجد است و این مدرسه است. من هذه؟ این کی است؟ هذه اخت عباس، این خواهر عباس است. هذا دیک و هذه دجاجه. ببینین در اینجا آمده هذا برای ضمیر مؤنث، برای ضمیر مذکر، و هذه برای مؤنثه. هذا دیک این خروس است و هذه دجاجه این ماکیه است. ببینین ماکیه، هذه برای آورده ضمیر مؤنثه، مؤنث معنوی. هذا ابن المدير و هذه بنت المدرس. این بچه مدیر است و این دختر مدرس. هذه ام یاسر، این مادر یاسر است. این قدر اللحم؟ کجا است دیگ گوشت؟ هي فی الثلاجة، ای در یخچال است. هي ضمیر مؤنثه آمده، ثلاجه مؤنثه است، از این خاطر هي ضمیر مؤنثه استعمال کرده. هذا باب و هذه نافیه. این دروازه است و این کلکین است. به همین طریق انتقال میکنیم به صفحه بعدی که تمرین دوم است که شما در اینجا میبینید 2 سطر است. تمام این در این چوکات تصاویرها را شما مشاهده میکنین که اینها اصلا کار خانگی است، کار شما است که شما این را حل کنید و تا ما ببینیم و باز درست کنیم غلطی را. در اینجا میبینید که ما هذا و ما هذه استعمال شده، یکی برای مذکر هذا و هذه برای مؤنث ضمیر. پس در اینجا شما میبینید که در چوکات اول قلم است، دیگه قاشق است، کتاب است، پیراهن است، همچنان بسیار تصاویر است که مسجد است، ساعت است، موتر است، دروازه است، پا است، بایسکل است و دست است، بینی است و دهن است، دیک است، همچنان به هم شکل اینها. پس 1-2 مصرع اولش را میخوانیم تا که بفهمید. مثلا ما هذا، این چی است؟ میگم هذا قلم، اشاره به طرف قلم است. هذا قلم. ما هذا؟ هذا مسجد، اشاره به طرف مسجد است. چرا که اینا مذکر است، مذکر معنوی است و ما هذا آوردیم. ما هذه؟ این چی است؟ هذه ملعقه، این قاشق است. چرا هذه آوردیم؟ چرا که مؤنث است، مؤنث معنوی است و از این خاطر ما هذه آوردیم ضمیری مؤنثه. ما هذا
این چی است؟ هذا کتاب یا هذا ثوب. همچنان به هم شکل اینها که تمام اینها را میبینید کدامش که مؤنث است به هم شکل آن ضمیر مؤنثه میاریم و یا مذکر است ضمیر مذکر میاریم. هذا و هذه. همین قسم اینها کار شما است که شما حل کنین. مکمل این را انتقال میکنیم به صفحه بعدی. اقرأ المثال وكون جملا على غراره. بخوان نگاه این مثال ها را که شما میبینید. وكون جملا على غراره، در پیش یکی از مانندی یک جمله دیگه جور کنید که هم مثل که در شروع اینها دو جمله نوشته که محمد طالب و آمنة طالبة. آمنة طالبة در اینجا دو مثال داده و همچنان شما همین قسم مثال میگه در پیش نوشته کنین. ببینین جای خالی را شماره 2 را ببینید. حامد طبیب، فاطمة طبیبة در پیش نوشته کنین. همچنین مکمل تا آخر که از ضمایر مؤنثه میتونین بیارین. مثلا هو مسلم هي مسلمة، الباب مغلق النافذة مغلقة، المنديل وسخ اليد وسخة، الشاي حار القهوة حارة، المسجد بعيد المدرسة بعيدة. که هم شکل اینها پیش ضمیر پیش مؤنث میاریم، جمله مؤنثه، و در اینجا مذکر که شما میبینید. الحصان سریع السیارة سریعة، القمر جمیل الشمس جمیلة، الاب جالس الام جالسة. هم شکل اینها شما در کتابچه های خود که کار خانگی میگیم بنویسید. تمرین 4 را میبینیم. صحح الجمل الآتیه. درست بکنین جمله های زیر را که اینها نوشته شده است که شما ببینین که غلط کدامش است و کدامش صحیح است. شما اینها در پیش نوشته کنین. در اینجا نوشته جمله و در این پیش شما درست یا غلط نوشته کنین. در اینجا پیش ببینیم. حقیبت من هذا. این جمله درست است یا صحیح؟ پس جواب از شما که این غلط است. چرا؟ حقیبتو که مؤنث است باید هذه می آورد. حقیبت من هذه باید می آورد. این غلط است. شما در پیش نوشته کنید حقیبت من هذه. الغرفة مفتوح. صحیح است یا غلط؟ شما بگویید غلط است. الغرفة مفتوحة می آید. و همچنین سوم هذا سیارة الطبیب. همچنان این جمله غلط است یا صحیح؟ شما بگویید غلط است. هذه سیارة الطبیب میاریم. سیارة مؤنث حقیقی مؤنث معنوی است و همچنان هذه بیاریم. هذه مفتاح السیارة. درست است یا صحیح؟ پس شما بگویید غلط است. هذا مفتاح السیارة میاریم. همچنان انتقال میکنیم به صفحه بعدی. أين سيارته؟ هو في الشارع. نمبر 5. اقرأ واكتب مع ضبط أواخر الكلمات. بخوان بنویس و آخر کلمات را اعرابش را کن. هذا لمحمد وذلك لحامد. لمحمد وذلك لحامد. این از محمد است و آن از حامد. لمن هذه؟ این از کی است؟ هذه لیاسرین. این از یاسر است. الحمد لله. الحمد لله. لله المشرق والمغرب. عبارتش را درست کنید. الکلمات الجدیده. کلمات هایی که در این درس ما شما خواندیم
پس باید که معناش را هم بدانیم. این کلمات را با خوبی معناش را یاد بگیریم، میتونیم که استعمال کنیم در جمله عربی. المکواتون که شما میفهمین که اتو است. الدراجة بایسکل. الملعقة قاشق. القدر دیگ. البقرة گاو. الفلاح دهقان. الانف بنی. الفم دهن. الاذن گوش. الید دست. الرجل پای. الشای چای. الام مادر. الثلاجة یخچال. القهوة چای قهوه. سریع تیز. النافذة کلکین. جدا بسیار خوب. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.